کاظم بهمنی میگه پشت رول ساعت حدوداً 5 شاید 5:30 داشتم یک عصر برمیگشتم از عبدالعظیم. از همان بنبست باران خورده پیچیدم به چپ. از کنارت رد شدم. آهسته گفتی مستقیم. زل زدی در آینه اما مرا نشناختی. این منم که روزگارم کرده با پیری گیریم. رادیو رو باز کردم تا سکوتم نشکند. رادیو باز شد و اوضاع شد وخیم. بخت بد موضوع برنامه تفضل بود و عشق. گفت مجری بعد بسم الله الرحمن الرحیم یک غزل میخوانم از یک شاعر خوب و جوان. خوان تا این بیت که من گفته بودم در قدیم. سعی من در سر به زیری بیگمان بیفایده است تا تو بوی زلف ها را میفرستی با نسیم. شیشه را پایین کشیدی، رند بودی از نخست. زیر لب گفتی خوشم میآید از شعر فهیم. موج را تغییر دادم، این میان گفتی به طنز. با تشکر از شما راننده خوب و فهیم. گفتم آخر شعر تلخی بود. با یک پوزخند گفتی اصلا شعر میفهمی. گفتم بگذری. معشوق در جواب این شعر میگه در کناری منتظر بودم حدوداً 5:30 تا که پیچیدی به چپ. آهسته گفتم مستقیم. زل زدی در آینه دیدم به جا آوردمت. یادم آمد روزگاری را که رفتی با نسیم. رادیو را باز کردی تا سکوتت نشکند. رادیو اشعار نابی خواند از تو در قدیم. شیشه را پایین کشیدم تا که بغضم نشکند. زیر لب گفتم خوشم میآید از شعر فهیم. موج را تغییر دادی، این میان گفتم به طنز. با تشکر از شما راننده خوب و فهیم. گفتی آخر شعر تلخی بود با یک پوزخند. گفتم اصلا شعر میفهمید. گفتی بگذر. گفتمت یک جا اگر مقدور شد لطفاً بایست. داشت کم کم حال و احوال منم میشد وخیم. بعد از آن روزی که من دیدم تو را در شهر ری، مانده‌ام من منتظر هر عصر در عبدالعظیم.